حاجی صدا من بعد 10 دقیقه دیگه میاد. وای دومی هم داشتم میزدم. بابا فایده ای داره این دیدو باز حاله. یه فینیشش بده. یه راهکاری پیدا کنید من پینگم خوب شه. یه دست الکترو زدم بعد نیستش. منم الکترو زدم ولی نمیدونم چرا نمیاره. 126 پینگ. اینا شدید بود. بابا همشون میلیسیمه. لودی داشت. عددی نیست. قوی تری. یکی هم اومد مومن. بابا یکشون میزنی یکی دیگه چه وعده. پایین پیش منم انمی هست. به قرآن اگه من پینگم 65 اینا ثابت نبود پاره میکردم به قرآن. آقا پول لودی داریم ها. بریم بگیر. بریم پشت بگیر. حاجی چه فراری رونالدینیویی فرار کرد. چی بیارم؟ من پی پی آوردم با اما هر چی دلتون میخواد بیارید. من شاتگان کشیدم. Your squad made it to the safe شاتگان zone. یه دونه برای من خرید. Gas is moving. You made the top 20. Well done. I'm taking fire! Target down. Oh my god! Marking the rest of them. دو نفر باید فرار کرد. کجا پایی از جن جیگه. بیا بیا Okay. Setting rally point. Discuss that. Head for خوب کرده. رفتار تشتکاش ولی من بونکی شدم باید. افتادم. چیتره ای؟ با کل چی بدتر؟ با خیلی کل بد. آجی ما دادم آجی میگم با کلت زد هم منو هم ایلیا رو. من که زنده چیتره ارسامو فکر کنم زد. ارسام آره. یکی پایین. 5 squads still operational in the AO. بریم اینو بزنیم با بیت بریم بزنیم. یاره spicy meat. Yeah, boy. اینجا بالا تاوری هم ناکه. Back up. Authorize. Still have squad mates outside the safe zone. آجی یکیشونو زدم بالا. ناکه اینه که وان هر Enemy زمان soldier in بده من Redeployment time resumed. Contract completed. Good work. شدت بد زد. زن صدا پا داری. پایین اینجا
آجی یه شاتگان اینجا نیفتاده Hostiles من have برم established the SAM turret. I'm not letting you. Additional target added while time remains. برگماناشو برداشت. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Friendly lethal here. Windows closed. Back to standard procedure. UAV inbound. Hostile UAV in the area. تو نرفت بودی؟ Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot. کارش کجا رفت؟ Enemies dropping into the AO. اینجاست Ammo اینجاست box here. Enemy UAV overhead. Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunted. حاجی بالا بالا بالا. Moving here. Hostile UAV in the area. Enemy UAV اصلا برو. overhead. برو پشت. Now they're requesting LDBR. Resurgence window is ending. Watch your six. پرید پایین. پرید پایین. Leave no one behind. وای بابا ریجستر رفت پایین. نمیشه دیگه ریجستر نمیشه دیگه من چی برو، کنم برو. بچه‌ها پرستیژن رو بپایید. به زور زدم یارو یعنی من میرم اونجا حال بده. من شاتگان آخه انداختم پیداش نکردم فقط پایین نرید. برگشتم حاجی پایین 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 پایین. Target down. Marking the rest of them. انتظار نشم بری بیگانه تو برده. اینجا لودت Enemy soldier incoming. خریدم بابا چه لگی شد. Some of your squad is outside the safe zone. ای وای من Only 10 left. UAV standing by. بچه‌ها سمت اینداستری. 3 squads left in the war zone. Stay alert. Eyes on enemy. Enemy marked. حاجی همینا I'm hit. UAV is bingo fuel. Returning to base. ناک نشی. از کجا میزنن؟ Requesting recon flyover. بریکی Incoming LDBR. تیر ندارم دیگه Dropping ammo here. We got an ammo box here. Move to the safe zone. Gas is inbound. UAV exiting AO. LDBR inbound. Your squad's in the top zone. Got one.
اینها که یارو همونه اینها از دیره ما خودش Guys, you head میگیره to the safe zone. You've got a lot of ground. TACOM, we're flying on cue. UAV returning to tank. نزن The enemy never stood a chance. Nicely done. چه خوشگل بود. شاد کنی که میگم اصلا نه چینید و نکشید فوش میخورید. حالا بیا نگاه کن. نچینی چرا تو بچین عزیزم تو بچین. روزهای عجیبیه دیگه.